شروع داستان وسط یه جنگل بزرگه، جایی که یه قبیله شامپانزه پشت سر رهبرشون دارن حرکت میکنن. رهبر گروه هنگاری احساس خطر کرده. با پرواز پرنده مطمئن میشه که یه خبراییه و بله، خطر همیشه آدمان. یه گروه شکارچی اومدن دنبال شکار کردن شامپانزه ها و موفق میشن. یه شامپانزه کم سن و سال جوون رو گیر میندازن و با خودشون میبرن برای فروختنش به شرکت دارویی تا روش آزمایش انجام بدن. اون میمونه میشه میمون آزمایشگاهی دکتر ویل رادمن و رابرت فرانکلین. اسم خودش رو هم میذارن چشم روشن. ویل و رابرت روی چشم روشن یه سری داروهای مغز رو امتحان کردن و نتیجهش هم فوق العاده بوده. میمون با سرعت داره باهوش و باهوشتر میشه. ویل خوشحال از این نتیجه میره تا به مدیر خودش یعنی استیو جیکوبز در موردش توضیح بده. ویل میگه جواب داد A112 داره کار میکنه. شامپانزه‌ای که روش تزریق انجام دادیم تستای هوش از آدمیزاد داره بهتر انجام میده. جیکوبز میگه عالیه، فقط باید هیئت مدیره رو قانع کنیم. میدونی که ویل توضیح میده. میگه من از روز اول شروع کردم به آزمایش روی شامپانزه ها. ازشون خواستیم تا یه سری تست هوش رو انجام بدن، اما خب مشخصی که موفق نبودن. بعد از تزریق داروی A112 همه چیز تغییر کرد. این دارو سلولای مغز رو بازسازی میکنه و اگه وجود داشته باشن به شدت تقویتشون میکنه. این میتونه یه درمان خارق العاده باشه برای افزایش هوش و مهمتر از اون درمان زوال عقل و آلزایمر. توی آزمایشگاه دارن تلاش میکنن چشم روشن از قفس بیارن بیرون تا به هیئت مدیره نتیجه تحقیق رو نشون بدن، اما چشم روشن همراهی نمیکنه. انگار حال و حوصله این کارا رو نداره. رابرت میدونه این فرصتی نیست که بشه دوباره گیرش آورد، پس هر جور شده باید چشم روشن رو بکشه بیرون. اما به محض باز کردن در قفس برای اینکه گیرش بندازن، شامپانزه از محوطه آزمایشگاه فرار میکنه. اون طرف ویل داره فوق العاده پیش میره. همه منتظرن تا نتیجه آزمایش روی شامپانزه رو ببینن، اما فکر نمیکنم اگه چشم روشن اینجوری ظاهر بشه خیلی خوششون بیاد. همینم میشه. چشم روشن خودش رو پرت میکنه وسط جلسه. همه وحشت میکنن. مأمور امنیتی هم با یه تیر چشم روشن نتیجه تحقیقات چند ساله ویل و داروش رو میکشه. شامپانزه روی میز کنفرانس با تیری که خورده جون میده و میمیره. جیکوبز عصبی دستور میده کاملا پروژه رو تعطیل کنن. میگه تمومه، این همه پول خرج کردم که تهش هم این گندو بزنید. الان حتی $1 هم کسی اون کثافت سرمایه‌گذاری نمیکنه. پروژه تعطیله. اون میمونا رو هم خلاصشون کنید تا قبل از اینکه دردسر جدید درست بشه. رابرت میگه خواهش میکنم یه فرصت دیگه بدید یا حداقل این میمونا رو نکشید. اینا حیوانای معمولی نیستن. جیکوبز میگه تنها چیزی که اینجا مهمه و معمولی نیست پوله، پس خلاصشون کنید بره. ویلم سعی میکنه جیکوبز راضی کنه که کارو ادامه بدن، اما راضی بشو نیست. توی قفس چشم روشن یه نوزاد کوچیک 2-3 روزه رو پیدا میکنن. خشونت چشم روشن و عصبانیتش به این خاطر بوده که می‌خواسته از بچه‌ش دفاع کنه، چون فکر می‌کرده میخوان به بچه‌ش آسیب بزنن، نه چیز دیگه‌ای. رابرت میگه من 12 تا از میمونا رو کشتم، اما این بچه رو دیگه نمیتونم. کار من نیست، با خودته. اگه میتونی از اینجا ببرش بیرون، اگه هم نمیتونی خودت خلاصش کن، نه من. ویل قبول میکنه که شامپانزه رو با خودش ببره خونه، چون که کشتنش کار راحتی نیست. ویل با پدرش چارلز زندگی میکنه. چارلز چند ساله که با زوال عقل و آلزایمر درگیره. شرایط زندگیش نرمال نیست. تایمایی که ویل خونه نباشه هم یه پرستار ازش نگهداری میکنه. ویل به پدرش میگه بیا میخوام یه چیزی رو بهت نشون بدم. چارلز با بچه شامپانزه حال میکنه، انگاری خوشش اومده. نصف شب صدای گریه نوزاد ویلو بیدار میکنه. میبرتش توی حموم و آب باز میکنه تا با صدای آب و رطوبت آروم بگیره. همینطور که ویل توی فکر اینه که چیکار باید بکنه با پروژه‌ای که نابود شده، با میمونی که الان توی خونشه، با شرایطی که پدرش داره، متوجه میشه که میمون انگشتشو گرفته. یه ارتباط احساسی داره بینشون برقرار میشه. صبح ویل به باباش میگه میشه غذای این کوچولو رو بدی؟ چارلز میگه آره حتما. اما نوزاد 2-3 روزه خودش شیشه شیر رو برمی‌داره و سر میکشه. این نرمال نیست. انگار که این نوزاد شامپانزه متفاوته. رد خطای سبز توی چشمش معنی اینو میده که دارو از مادر به نوزاد انتقال پیدا کرده. 3 سال میگذره. شامپانزه توی خونه کنار ویل و چارلز زندگی میکنه و الان دیگه اسمش شده سزار. ویل تحقیقاتشو داره ادامه میده، البته توی خونه. سزار با یه سرعت باور نکردنی یاد میگیره. خودشو سازگار میکنه، حتی نسبت به بچه انسان هم توی این سن و سال خیلی باهوش‌تره. ویل تونسته بهش زبان اشاره رو یاد بده و سزار هم خوب بلدش شده. زیر شیروانی شده اتاق سزار. از پنجره اتاق دنیای بیرون رو میتونه نگاه کنه. همینطور که پروژه سزار داره خوب پیش میره، از اون طرف اوضاع چارلز هر روز بدتر و بدتر میشه. آلزایمر و زوال عقل هر روز داره پیشرفت میکنه و شرایط رو برای چارلز سخت‌تر. ویل میخواد یه کمکی به پدرش بکنه. آزمایش‌های A112 نشون داده که میتونه به بازسازی سلولای مغزی کمک بکنه. سزار هم یه نمونه زنده‌شه. پس ویل تصمیم میگیره چند تا از اون نمونه‌ها رو از شرکت کش بره و روی چارلز تزریق کنه تا شاید شرایط بهتر بشه. فردا صبح با یه سرعت شگفت‌انگیز دارو عمل کرده و چارلز داره پیانو میزنه. ویل هم باورش نمیشه که اینقدر سریع و اینقدر خارق‌العاده دارو جواب داده باشه. سزار از پنجره اتاقش داره بیرون و بازم نگاه میکنه. بچهای همسایه رو میبینه که دارن دوچرخه بازی میکنن، واسش جالبه. میخواد خودش هم یه بار تستش کنه. قایمکی از پنجره باز خونه میره بیرون و میره تو حیاط خلوت همسایه. بعدش هم از اونجا توی پارکینگ دنبال دوچرخه ها. ویل که میبینه خبری از سزار نیست نگرانش میشه. میره بیرون تا دنبالش بگرده.
همسایه بچه میمون رو توی خونش پیدا کرده و افتاده دنبالش. ویل هم از سر و صداها میفهمه که انگاری سزار توی خونه همسایه است. تا قبل از اینکه بتونه بلایی سرش بیاره ویل سر میرسه، اما بازم پای سزار زخمی شده. ویل سزار رو میبره باغ وحش پیش یه دامپزشک به اسم کارولین که میبینه سزار با زبان اشاره با ویل حرف میزنه، براش خیلی جالبه. کارولین میگه الان داره چی میگه بهت؟ ویل میگه والا از نظر سزار من و تو باس بریم بیرون یه شام بخوریم. من نمیگم، سزار داره میگه. کارولین و ویل به واسطه سزار به هم نزدیک میشن. کارولین اومده خونه ویل و اتاق سزار رو میبینه. میگه خیلی جالبه، انگاری اینجا بهش خوش میگذره. اما ویل سزار این اندازه نمیمونه، یه روزی بزرگ میشه. به نظرم بعد یه فضای بازی بهتر براش فراهم کنی، یه جایی که بتونه بازی کنه و رشد کنه. پیشنهاد کارولین پارک جنگلی مویروودز، اون طرف پل گلدن گیت کالیفرنیا. همین کارو هم میکنن. ویل قلاده سزار رو باز میکنه تا آزادانه بره و توی جنگل واسه خودش بچرخه. سزار واسه رفتن از ویل میخواد که اجازه بگیره. ویل هم بهش اجازه این کارو میده. این از من با ادب‌تره. جنگل و درخت‌ها واسه سزار یه حس فوق‌العاده داره. سزار خیلی خوشحال انگار که به اصل خودش برگشته باشه. 5 سال از این داستان میگذره. سزار الان 8 سالشه و همچنان تفریحش پارک جنگلی و تماشا کردن کالیفرنیاست. 5 سالم از رابطه ویل و کارولین میگذره. خیلی وقتا سزار به اینکه کارولین توجه ویل رو به خودش جلب میکنه خوشش نمیاد، یه جورایی حسودی میکنه بهش. بعد از تفریح که میخوام برگردن سمت خونه، یه خانواده سزار رو میبینه و واسهشون عجیبه. سگشون هم شروع میکنه پارس کردن برای سزار. سزار هم عصبی سمتش برمیگرده و سگم پشماش میریزه و لال میشه. سزار بزرگتر شده و رفتاراش هم تغییر کرده. سزار به ویل میگه من حیوان خونگی تو هم. ویل میگه هیچ وقت اینجوری نبوده سزار، من پدرتم، تو برای من مثل بچه خودم میمونی. ویل مجبوره یه سری حقایق رو به سزار بگه. میبرتش همون شرکت دارویی که مادر سزار توش کشته شد، یعنی چشم روشن. ویل میگه مادر تو اینجا بود، روش آزمایشای دارویی میکردن، تو هم همینجا به دنیا اومدی سزار. مادرت سر یه سری اتفاقا کشته شد، منم تو رو بردم پیش خودم. اون دارویی که روی مادر تست میکردیم همونیه که به چارلز میدم. میدونی که منظورم چیه؟ کارولین در مورد هیچ کدوم از اینا خبر نداشته. از ویل میخواد که بهش توضیح بده، اونم واقعیت و داستانو، اینکه چرا سزار اینقدر باهوشه رو بهش میگه. اینکه داروی A112 از تزریق به مادر به سزار منتقل شده، اینکه دارو باعث بازسازی سلولای مغزی میشه و چارلز رو هم همین دارو به زندگی برگردونده. اما کارولین نگران عوارض این داروه، چون هنوز چرخش کامل نشده. اما ویل میگه چرا کامل نشده؟ تو نمیدونی بابای من قبل از این چه وضعیتی داشت، ولی الان ببین شاد و راحت داره زندگی میکنه. تمام این مدت سزار هم داره حرفای ویل رو میشنوه، اینکه یه موجود نرمال نیست، اینکه متفاوت از هم نوعهای خودشه. سزار هنوز از اتفاقات روز قبل ناراحته. چارلز هم انگاری حالش خیلی روبرا نیست. آلزایمر دوباره داره پیشرفت میکنه و دوزهای دارو انگاری دیگه روی چارلز سازگار نیستن. ویل متوجه شده که آنتیبادی بدن پدرش نسبت به دارو مقاومت میکنه. بعد از گذشت 5 سال دیگه اجازه پیشروی به دارو رو نمیده و واسه همینه که دارو نمیتونه جلوی پیشرفت آلزایمر رو بگیره. چارلز حالش خوب نیست. سرگردون از خونه میزنه بیرون و سوار ماشین روشن همسایه میشه به خیال اینکه ماشین خودشه. میشینه پشت فرمون و میکوبه به ماشین عقبی و به ماشین جلویی. همسایه عصبی میاد بیرون و میبینه نازگلشو که از عقب و جلو خورده. عصبی چارلز از ماشین میکشه بیرون. سر و صدا توجه سزار رو که بالا توی اتاق خودشه جلب میکنه. رفتار همسایه رو خیلی خوب متوجه میشه. واسه همین میره تا از چارلز دفاع کنه. از خونه میپره بیرون و شروع میکنه به کتک زدن همسایه. همسایه بلند میشه تا فرار کنه، اما خشم و خشونت سزار اجازه فکر کردن بهش رو نمیده. نتیجهش اینه که سزار انگشت همسایه رو قطع میکنه. الان تازه سزار میفهمه که چیکار کرده. وحشت زده و ترسیده میده و میره سمت چارلز. میره توی بغل چارلز و آدما رو میبینه که چه جوری ازش دارن میترسن و وحشت میکنن. پلیس سزار رو بازداشت کرده و منتقل کرده به محل نگهداری حیوانات، جایی که مسئولش یه یارویی به اسم جان. پسرش هم همونجا کار میکنه به اسم داج. یه کارگر هم دارن به اسم رادنی. سزار رو میخوان به زور ببرن اونجا، اما جان میگه نیازی نیست، صاحبش خودش میارتش. ویل چاره‌ای نداره جز تحویل دادن سزار تا وقتی که دادگاه تکلیفشون رو مشخص کنه. جان سزار رو میبره توی محوطه بازی، انگاری سزار خیلی بدش نیومده. جان میگه اینجا جاش امنه، خیالتون راحت، قرار نیست خیلی بهش بد بگذره. وقتی درو میبندن تازه سزار متوجه میشه که انگاری قرار از ویل و کارولین و خونه دور بمونه. سزار بیقراری میکنه، اما ویل بهش میگه گوش کن پسر، خیلی زود برمیگردیم خونه، باشه؟ خیلی زود میام و برات میگردونم، نیاز نیست انقدر نگران باشی. اما سزار قرار نیست توی این محوطه با درخت و اسباب بازی نگهداری بشه. سزار جاش توی یه قفسه، دقیقاً مثل مابقی میمونا. ویل تلاش میکنه زودتر سزار از اونجا بکشه بیرون، اما حداقلش 90 روز زمان لازمه تا دادگاه برگزار بشه. تا اون موقع نمیشه کاری کرد. تازه اینکه جواب دادگاه هم چی باشه خیلی مهمه. پس انگاری سزار حالاها باید همونجا بمونه. جدا از اتفاقایی که برای سزار افتاده، وضعیت چارلز هم خوب نیست. داروها روش کار نمیکنه و آلزایمر به شدت پیشرفت کرده. ویل تلاش میکنه یه راهکاری پیدا کنه، یه راهی که دوز دارو رو بتونه قوی‌تر بکنه تا مقاومت بدن چارلز رو بشکنه. اما خودش تنها نمیتونه این کارو بکنه. بعد تحقیقات توی شرکت انجام بشه. نیاز به یه کار گسترده است. برای همین نیازه که جیکوبز تایید بکنه و پروژه رو یه بار دیگه از سر بگیرن. ویل بهش میگه
که گوش کن، لازمه کار از اول پیش بگیریم. بهت قول میدم که کار میکنه، باید بهم کمک کنی. من دارو رو روی بابام امتحان کردم، جواب داد. البته یه سری باگ داشت اما همینقدر بدون که جواب داده. این حرف توجه جیکوبز رو جلب میکنه. اگه داروی A112 کار بکنه یعنی یه درمان برای آلزایمر پیدا شده و این بازم یعنی کلی پول. به ویل میگه توضیح بده ببینم قضیه از چه قراره. ویل میگه من دارو رو امتحانش کردم، یه تایم قابل قبولی کار میکرد بدون عوارض، ولی از یه جا به بعد بدن نسبت بهش مقاومت میکنه. باید دوزای دارو رو قوی تر کنیم. یه سری باگ داره که اونا رو هم باید رفع کنیم. درست درمون رو ساده بخوام بهت بگم، باید پروژه A113 رو استارت بزنیم. جیکوبز هم اوکی همه چیزو به ویل میده. شرایط سزار در چه وضعیتیه؟ افتضاح. غذایی که به حیونا میدن آشغاله. این سبک زندگی نیست که سزار تا الان تجربه کرده. غذا رو پرت میکنه توی صورت داج، اونم با یه شیلنگ آب فشار قوی بهش نشون میده که اینجا رئیس کیه. سزار کم کم افسرده شده، دلش برای خونه و ویل و چارلز تنگ شده. از اون طرف ویل پروژه رو از سر گرفته. برای تحقیق و ادامه آزمایش‌ها یه سری شامپانزه جدید رو بردن توی شرکت. یکی از میمونا با بقیه متفاوته به اسم کوبا. کوبا یه میمون آزمایشگاهیه که کلی آزمایش روش انجام داده و به این نوع زندگی و زجر کشیدن عادت داره. پس ویل انتخابش میکنه تا اولین آزمایش داروی A113 روی کوبا انجام بشه. این بار دارو با ماسک قابل استشمامه. دست و پا زدن کوبا باعث میشه که لوله از جاش در بیاد و فرانکلین ناخواسته دارو رو استشمام کنه. دوز دارو کوبا رو از حال میبره و انگاری روی فرانکلین هم یه سری تاثیرا میذاره. توی مرکز نگهداری وقت هواخوریه. اولین باریه که سزار با شامپانزه های دیگه روبرو میشه. به عنوان یه تازه وارد، راکت شامپانزه آلفای جمع خیلی باهاش حال نمیکنه. لباس سزار رو پاره میکنه و شروع میکنه کتک زدنش تا نشون بده اینجا رئیس کیه. سزار فرار میکنه، سعی میکنه بره بالای درخت اما فایده نداره. همون موقع است که داج با دارت هر دوتاشون رو بیهوش میکنه. آزمایش‌های A113 روی کوبا انگاری جواب داده. با همون دوز اول کوبا توانایی اینو پیدا کرده که بنویسه، اما استشمام همون دارو برای فرانکلین تاثیر خوبی انگار نداشته. سزار یه رفیق پیدا کرده، یه میمون به اسم ماوریس هم مثل سزار زبان اشاره رو بلده چون که میمون سیرک بوده. سزار از اینکه یه هم صحبت پیدا کرده خوشحاله. ماوریس به سزار هشدار میده که مراقب آدما باشه چون میتونن خیلی براش خطرناک بشن. بعد از چند روز بالاخره ویل و کارولین میتونن سزار رو ببینن. ویل متوجه جاهای زخم روی دست و بدن سزار میشه. انگار اونجوری که جان میگفت خیلی اینجا به شامپانزه ها خوش نمیگذره. ویل میگه نمیذارم اینجا بمونه پیش شما، همین الان میبرمش. جان میگه عالی، میخوای ببریش؟ حکم دادگاهت رو میتونم ببینم؟ سزار گمون میکرد اومدن ویل یعنی برگشتن به خونه، اما حالا میفهمه که باز همینجا بازم بمونه. همین سزار رو عصبانی میکنه. این یعنی حبس شدن تو این دخمه لعنتی. سزار داره سعی میکنه به فضایی که به اجبار توش گرفتار شده عادت کنه. جدا از میمونا یه گوریل هم هست توی مرکز که هیچ وقت از قفس بیرونش نمیارن. سزار میگرده دنبال راهکارهایی که بتونه از اینجا بزنه بیرون. شب داج رفیقاش آورده تا میمونا رو بهشون نشون بده. همراه یکی از پسرا یه چاقوه. سزار سعی میکنه توجهش رو جلب کنه تا به قفس نزدیک بشه. با نزدیک شدن یارو خفتش میکنه و چاقو رو از جیبش دو در میکنه. نصف شب با استفاده از همون چاقو در قفس رو باز میکنه. میره توی محوطه سراغ قفس گوریل، قفسی که هیچ وقت باز نمیشه. اسم گوریل باکه. اول نمیخواد بیاد بیرون ولی میزنه بیرون و بعد از کلی وقت معنی آزادیو میچشه. این آزادیو مدیون سزاره، پس واسه تشکر ازش هر کاری که بخواد رو براش انجام میده. قفس بعدی که سزار بازش میکنه قفس راکته، میمون آلفا. میکشتش توی محوطه جایی که باکم اونجاست. سزار راکتو مجبور میکنه تا جلوی همه از ترس باکم که شده بهش تعظیم بکنه. اینجوری سزار تبدیل میشه به میمون آلفای مرکز، میمونی که همه باید بهش احترام بذارن. نتایج A113 خوب بوده. ویل یه دوزش آورده خونه تا روی چارلز امتحانش کنه تا شاید دوباره حالش بهتر بشه، اما چارلز دیگه امیدی نداره و همون شب چارلز توی خواب میمیره. ویل از اتفاقی که افتاده ناراحته، احساس میکنه شاید تقصیر اون بوده، اما کارولین میگه باید بپذیریم یه سری چیزا دست ما نیست، یه سری اتفاقا رو نمیتونیم تغییرشون بدیم. ویل تو مقصر هیچ چیزی نیستی. ویل متوجه شد توی شرکت جیکوبز آزمایش‌های مهمی که برای امن بودن دارو بوده رو داره دور میزنه. با دیدن هوش کوبا میخواد خیلی زود دارو رو عرضه کنه، کلی پول از این قضیه به جیب میزنه، اما ویل میدونه که این کارش میتونه خیلی خطرناک باشه. جیکوبز میگه بی خیال ویل، همه چیز فوق العاده داره پیش میره، تو کارت خوب بوده دیگه، وقتش A113 تبدیل بشه به پول. ویل میگه اما هنوز خیلی باید روش آزمایش بشه، این که روی میمونا کار کرده معنیش امن بودن دارو نیست. جیکوبز میگه واقعا با همین دید دارو رو به بابا تزریق میکردی؟ آره امن نبود، ولی ببین تو کارتو انجام دادی، از اینجا به بعدش دیگه با ماست، بهتر خودتو بکشی کنار وگرنه اخراجت میکنم. ویل میگه نیازی به زحمت جناب عالی نیست، خودم میرم. فرانکلین اوضاعش خرابه و میدونه دلیلش هم همون A113. اومده خونه ویل تا باهاش در میون بذارم، اما کسی خونه نیست. وقتی میره حیاط پشتی تا ببینه میتونه بره توی خونه، همسایه سر میرسه تا ببینه کی و اینجا چیکار داره. همون موقع است که فرانکلین یه عدسه خونی میزنه تو صورتش. ویل پدرش از دست داده، نمیخواد سزار رو هم از دست بده. یه دسته پول توپل آورده برای جان تا راضیش بکنه که سزار رو از اینجا خلاص بکنه.
بکنه. جانم از رشوه بدش نمیاد، اوکی داستانو میده، اما انگاری سزار نمیخواد برگرده خونه. ویل بهش میگه وقتش برگردیم به خونه، به اتاقت سزار، اما ترجیح سزار انگاری موندن همینجا کنار هم نوعاشه، اما نه برای اینکه تو این دخمه کثافت زیر دست داج و جان زندگی کنه. سزار نقشه های بزرگی داره. نصف شب دوباره در قفس راکتو باز میکنه، یه بسته کوکی که از اتاق داج کش رفته رو بهش میده تا بین میمونا تقسیم کنه. سزار دنبال اینه که اعتماد شامپانزه ها رو به دست بیاره، همه رو نسبت به خودش وفادار کنه. فردا صبح موریس به سزار میگه چرا این کارو کردی؟ تقسیم کوکی ها رو میگه. سزار میگه یه میمون ضعیفه، اما اگه کنار هم دیگه باشیم قدرت پیدا میکنیم. موریس میگه میمونا احمقن، کنار هم بودنشون چیزی درست نمیکنه. این حرف باعث میشه که سزار به فکر فرو بره. همون موقع وقتی رادنی داره رمز درو میزنه، سزار میبینه و یادش میگیره الان دیگه راحت میتونه از مرکز بزنه بیرون اگه دلش بخواد. نصف شب همین کارو میکنه، از قفس میاد بیرون، رمز درو میزنه و از مرکز فرار میکنه. مستقیم میره کجا؟ خونه پیش ویل و کارولین، اما کاری با اون دوتا نداره. اومده دنبال همون دارویی که باعث باهوش شدن خودش و درمان چارلز شده بود. توی یخچال چند تا دوز از A113 رو پیدا میکنه. میفهمه که انگاری این یکی تزریقی نیست، یه جور گازه. این میتونه خیلی کارو راحت تر بکنه برای اینکه روی میمونا جواب بده. برمیگرده توی مرکز و کپسولای گازو سوراخ میکنه و توی محوطه قفس میمونا ول میده تا با استشمام کردن A113 ضریب هوشی و آیکیو میمونا تقویت بشه، دقیقاً مثل خود سزار. فردا صبح میمونا رو بیدار میکنن برای هواخوری. سزار چک میکنه تا ببینه دارو روشون جواب داده یا نه و انگاری که کار کرده. همه میمونای مرکز تحت تاثیر دارو قرار گرفتن و مثل خود سزار باهوشتر از یه حیوان معمولی شدن. جان وقتی کارش تموم شده و میخواد بره خونه، میبینه توی محوطه انگاری میمونا تجمع کردن. این چیز معمولی نیست، اما بهش توجهی نمیکنه و راهشو میگیره و میره خونه. سکانس بعدی توی خونه فرانکلینه. دارو انقدر بدن فرانکلین رو ضعیف کرده تا بالاخره از پادرش آورده. فرانکلین مرده. شب وقتی داج داره تک تک قفس‌ها رو میبنده، متوجه میشه که یکی از قفس‌ها خالیه. سزار توی محوطه است. شوکر برقشو برمی‌داره و میره توی محوطه تا سزار رو مجبور کنه برگرده توی قفسش. با هم دیگه درگیر میشن. سزار مچ دست داجو گرفته. داج میگه دستمو ول کن حیوان کثیف، و سزار برای اولین بار به حرف میاد. وقتش سزار نقشه‌ای که کشیده بود و عملی کنه. شروع میکنه به آزاد کردن تک تک میمونا. بعد از آزاد شدن میمونا رادنیو گیر میارن و میخوان بکشنش، اما سزار اجازه نمیده. رادنیو بلند میکنه و میندازتش توی یکی از قفس‌ها تا بقیه بهش آسیبی نزنن. داج بیهوش شده بود و الان به هوش اومده و میبینه توی مرکز چه خبره. شوکر رو برمی‌داره تا بره سر وقت سزار. سزار شلنگ آبو میگیره بهش و اتصال برق داجو خوش میکنه و همونجا میکشه. سزار قصدش کشتن کسی نبود، اما ناخواسته باعث مرگ داج میشه. همه میمونا از درخت محوطه میرن بالا و از گنبد شیشه سقف فرار میکنن. حالا همه میمونا به رهبری سزار آزاد شدن. صبح وقتی ویل بیدار میشه، متوجه میشه انگاری یکی رفته توی اتاق سزار، اما نه کار خودش بوده نه کارولین. برای اینکه خیالش راحت باشه یه زنگ میزنه مرکز، اما اونجا کسی جواب نمیده. واسه همین خودشون میرن اونجا که ببینن چه خبر، اما انگاری کسی اونجا نیست. قفس میمونا به هم ریخته و جنازه داج افتاده وسط محوطه. همونجاست که ویل دوزای دارو رو هم پیدا میکنه. کارولین توی یکی از قفس‌ها رادنیو پیدا میکنه. ازش میپرسه که اینجا چه خبر شده. رادنی میگه میمونت داشت حرف میزد، خودم دیدم داشت حرف میزد. میمونا همه را افتادن به سمت مقصد مشخص، جایی که داروها اونجا تولید شده و کلی میمون دیگه همونجا گرفتار شدن. همه آزمایشگاه رو تخریب میکنن و میمونا رو هم آزاد میکنن. یکی از شامپانزه های آزاد شده کوباس. جیکوبز بیخبر از همه جا صبح داره میره سر کار. وقتی وارد لابی ساختمون میشه، میبینه همه جا ترکیده و خبری از هیچ کس هم نیست، البته به جز شامپانزه ها. شامپانزه ها مقصد بعدیشون میشه باغ وحش شهر برای آزاد کردن همه میمونایی که اونجا اسیر شدن. نرده ها رو میشکنن و هر کدومو به عنوان سلاح برشون میدارن. میمونا همه جای شهر هستن. یه هرج و مرج درست حسابی به راه افتاده. حالا وسط این خرطوخری یه ماشین سازمان کنترل حیوانات اومده تا شاید بتونه کمکی بکنه، اما اتحاد میمونا خیلی خطرناکتر از اینه که کنترل حیوانات بتونه جلوشو بگیره. میمونا دارن تمام شهر رو نابود میکنن، اما این هرج و مرج بدون هدف نیست، یه مسیری رو دارن طی میکنن. همینطور که گفتیم کنترل حیوانات بیفایده است، برای همین پلیس وارد عمل میشه تا خودش دست به کار بشه. اولین ماشینای پلیسی که سر میرسن، موریس و باک از خجالتشون در میان. مسیری که سزار داره میره و هدفش پل گلدن گیته. روی پل ترافیک سنگینه. کارولین هم حد زده که سزار میخواد بره سمت همون پارک جنگلی. از اون طرف جیکوبز سوار هلیکوپتر پلیس داره میره سمت پل گلدن گیت. جیکوبز دنبال شکار کردن رئیس این گله است، یعنی سزار. پلیسا پل رو بستن تا جلوی میمونا رو بگیرن. همه آماده باشن، از شلیک کردن هم ترسی ندارن. سزار دستور میده که میمونا از بالای پل یا اینکه از زیرش مسیر رو ادامه بدن، جایی که به خاطر مه دیگه دیده نمیشن.
کارولین و ویل هم رسیدن روی پل. کارولین توجه پلیسا رو جلب میکنه تا ویل بتونه خودش رو به سزار برسونه تا شاید یه جوری این بساطو جمعش بکنه. مامورای پلیس سوار اسب خودشون رو رسوندن به میمونایی که هنوز روی پلن. هلیکوپتر جیکوبز هم میمونایی که دارن از پل بالا میرن رو میزنه. شرایط داره سخت میشه، اما مه غلیظ باعث میشه که پلیس نتونه کاری از پیش ببره چون عملاً چیزی رو نمیبینه. سزار و بقیه رسیدن به انتهای پل، جایی که مامورای پلیس آماده باشن. با بقیه یه اتوبوس رو چپ میکنن و به عنوان سپر جلوی تیر ازش استفاده میکنن. وقتی به اندازه کافی به افسران نزدیک میشن، سزار دستور حمله رو میده. حالا وقتشه که میمونا از بالای پل و از زیر پل بریزن سر افسرای پلیس. پلیس بعد دور خورده و کاری از دستش بر نمیاد. ویل خودش رو رسونده به سزار، صداش میزنه، اما الان وقت خوبی نیست برای حرف زدن چون هلیکوپتر جیکوبز رگبار رو گرفته روی میمونا. باش قبل از اینکه تیر به سزار بخوره خودش رو سپر میکنه و حمله میکنه سمت هلیکوپتر تا کله پاش کنه. باک موفق هم هست، هلیکوپتر سقوط میکنه اما به خاطر تیرایی که خورده خود باک هم کشته میشه. سزار انگار به این نتیجه رسیده که نمیشه کارو اینطوری پیش برد، اینکه دوستاش آسیب ببینن اما جلوی کشته شدن آدم‌ها رو بخواد بگیره. تنها آدم زنده هلیکوپتر جیکوبز. التماس میکنه تا نجاتش بدن اما سزار میسپارتش به کوبا و اونم خلاصش میکنه. میمونا بالاخره از شهر خارج شدن. همه خودشون رو رسوندن به همون پارک جنگلی که 5 سال محل تفریح سزار بود. ویلم خودش رو رسونده، اما اولین کسی که گیرش میاره کوباست. قبل از اینکه کوبا آسیب به ویل بزنه، سزار سر میرسه و میگه گورتو گم کن، سیکوم خیاری. ویل به سزار میگه ببین بابت همه چیز ازت عذرخواهی میکنم، بیا برگردیم خونه، اتاقت اینجوری بهتر نیست سزار؟ سزار در گوش ویل میگه سزار توی خونشه. ویل پشماش ریخته اما باهاش کنار میاد، اینجوری که اوکی اگه اینجا برات بهتره پس بمون. تموم این میمونا آزادیشون رو مدیون سزارن و این یعنی احترام و جایگاه اصلی این قبیله برای سزاره. الان دیگه سزار شامپانزه آلفا و رهبر گروهه و اینجا خونه جدید سزاره. همسایه خونه ویل که کم بلا سرش نیومده داره میره فرودگاه که به پروازش برسه که ناگهان دچار خون دماغ میشه. اولین نشونه از سرفه خونی که فرانکلین مرحوم توی صورتش کرده و اولین نشونه از تأثیر داروی A113 روی آدما. و این بود خلاصه فیلم ظهور سیاره میمون‌ها تولید سال 2011. ما با یه بازسازی و ریمک فوق‌العاده از سری فیلم‌های کلاسیک سیاره میمون‌ها طرفیم. با پیشرفت تکنولوژی، با به وجود اومدن جلوه‌های ویژه و یه داستان با یه چفت و بست خیلی قوی‌تر، مخاطب میخکوب این سگانه میشه. یکی از چیزایی که این فیلم رو به شدت جذاب میکنه شخصیت کاراکتر اصلی یعنی سزاره. تو با یه آدم طرف نیستی، با یه میمونی طرفی که به شدت باهوش و با اراده است. تماشای تکامل سزار از یه میمون معمولی به یه رهبر قدرتمند واقعا خفن و هیجان انگیزه. نحوه اجرای این پروژه یکی از نمونه‌های به شدت موفق جلوه‌های ویژه بصری توی سینماست. نحوه کار اینطوری که انسان‌ها با یه سری لباسای خاص اومدن این پروژه رو انجام دادن و توی کامپیوتر همه چیز تغییر کرده و کسی که نقش سزار رو داره اجرا میکنه آقای اندی سرکیسه. آقای اندی سرکیس یه پروژه موفق دیگه با همین تیپ داشته. کاراکتر گلوم ارباب حلقه ها هم کار آقای سرکیسه که اونم خیلی چیز خفن و جذابی بود. داستان فیلم خیلی هوشمندانه است، از آزمایش علمی که تصادفی واسه تکامل میمونا میشه تا مبارزه برای بقا و تلاش برای ساخت جامعه جدید، همه چیز همدیگه رو داره پوشش میده و یه روایت جذاب و شکل میده. البته که بدون عیب هم نیست، بعضی جا ممکنه داستان کمی پیش بینی پذیر بشه، بعضی از شخصیت‌های انسانی کلیشه‌ای باشن، اما در کل یه فیلم سرگرم کننده و خفن و 100% ارزش دیدن رو داره تمام این سگانه. اگه بخوام به این فیلم نمره‌ای بدم، نمره من 8.5 از 10. خیلی خوشحال میشم نظرتون و همینطور نمرتون رو توی کامنت‌ها برام بنویسید. ما قراره که این سگانه رو با هم دیگه پیش بریم. این ریکپ قسمت اول بود و همین الان ریکپ قسمت دوم هم روی صفحه داره بهت ساجست میشه. هر 4 سری رو قراره با هم دیگه هندلش بکنیم. پس اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن تا از قسمت‌های بعدی جا نمونی. و در پایان از وقتی که گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم‌های الان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.